هواداران گشتن ملی تاجیکی انا نگاه کنید شما نگوید که دخترکای تاجیکستان دخترکای ملت تاجیکی ما گوشتنگیر نیست اینا چون طبیعتا گوشتنگیر هر کسی که اگر شاهنامه خونه و البته پهلوان میشه سودابای تاجیکی مهران خان بهترین دختر تاجیک است برادرها گوشتیش بینه حلاوت برداره خدا خواه من باوری دارم از درگاه الله تعالی که بیرق بردار ملت تاجیک در عرصه دنیا میشه ای دست این نه موهی میمونه و نه یپون خدا خواه اینه اصلی دین بای میگه که من با حواس برامدگیم من یگان زل دیدگی نیستم بوشیل دیدگی نیستم من حواس کردم بی کشتن همین دختره که گیرم ای کان تزن همین در ما رحمت میگیم که برای که یگان کسمی خیلی غیرت نکرد اصلی دین شهری سر آیل خان دوشنبه شهر بین هر بشنده یک تن نباری 500 سما 100 سامانی پول خدا بخت اقبال آوروتی آمین الله اکبر محمد رضا شهری دوشنبه 5 کس ازد ای بابا سرخان ما علیش کدوم حرکتی ای دهی بابا سرخان شهری ایسار 5 نفر ازد اینا مرحمت کدومی خواهشمنده بیایه اکی خدایان همی جا دیای میگه همی محمد رضا کدیگه همی محمد رضا کدیگه کسی گیرم آیناسی کلان میمونم یک خاندت ازم مهرانه به افتخاری مهرانه خان رفته تشکر از دهی سنچشمه اینده که مخلصای تو بیستارن همین دهی سنچشمه یک قرصک و افتخاری ایوب پهلوان مهران پهلوان ای دوشنبه بین هردوش یک نبار 100 سمای نامی آجی رسول 100 سمای نامی اکیدی شد پروردگار آبروی اقبال آبروتیا الله اکبر با پایینی میدان دا مگیره داورش نگاه کن رسول پهلوانان کلام بیاین اینجا در اسب داریم اشتور داریم گاو داریم ماشین داریم مرحمت ایوب رمضان خطیب ایرانا همش لند ناموز کرد ناموز سعدی از دهی سنچشمه عبدالواجید از شهر ریسال بین هر دش 100 سالانه اپل خدایار
اکین مردم سنگچشمه زنک دستوره باور کنه حالی همین همش میبرو هم تو نظره رحمت اکین رئیس کنه که تمام برو همش شاگردای معلمان شاگردای رئیس محلن چی موندی؟ کاری خزینه دو بله او با نام خوب مهربان نسبت به زنها مهربان های مهرانه یک قولین لیسته بچور شمانی کن خدا بخش اقبال عمرت یامین الله اکبر رفت متن بخش جوانان برادران ای خدیسی بیایه پهلوانا هر دیگه بیایه بیا اینجا بیایه دیگه بکن اونجا اینجا بیایه همه دیسی بیایه نه رو یاقی بودان باقیوف از ولایتی بدخشان نایه ونج از نایه شهریتوز واحدوف سیاد پهلوان از شهریتوز ونج بین هر دوشان یک نبار 100 سامانی مانی چه؟ داوه بچه کدومی ایما پیشه دو نمیگیرم حکیم علی کدومی ایما پیشه دو نمیگیرم کدومی ایما پیشه دو نمیگیرم محمد صفو محمد صفو çok çok خودگان اینجا بیو خزینه دار پیش من بیو خزینه دار پیش من بیو خزینه دار پیش من بیو لو آتش پلاکی بو ای برادرو سروش الماسیچی هم که گوشه مادرش سنگچشمچی هست انا برای همین برو آمده نباشم نه میبرم چی داری سنگ یه نباری 500 تومن 100 تومانی پول ما بخش که رئیس کنی رئیس اینا هفتم پرای فریدون ای سنگچشمه بین هر دوش یک کلین ای پانا قپه
بچه پومی قپا ای برادر با همون جاتان بسته عیبانه بدونه رنگ اما ایسو میره اوسو میره یه جو بچینه تماشا کنه جوانه کی رئیس جوانان بلند بخیجون شش قولیده دارم میگه اخیرون چی میمونی؟ چه زمین اینو سکازه؟ چی میمونی؟ چه سکازه؟ بله یک قولی سه بچه دو ست سمونی یک تن دتازن اولی پهلوان سنگ چشمه کی میگه ما بیا نه تو رو برو بله پیلو تمام بله آوردی طبقه بیار کرتاق بیار مالین کی تا وزن 70 کیلوگرم پهلوان گیره برادر که پهلوان باشه پهلوان کوچگین نه پهلوان ارزنده باشه ما توفه بهترین میمونیم برادران من طبق رقم یک در میدان مرحمت ما بخش جوانان بخش جوانان کجا رو تست در پهلی ما بیو اوخی برادارا همین مردمی همین دهها همین معرکه کشوی خودتون کشوی دموبای نیستاده ایش که نمیبینه اوزو جالب کرسادیا ای موبای یعنی ما ایسته چخشخاتون رو بکنی اوخی تو اخره یه اکی خدای ما o çift çorkasa girecek haydi bir isim usulüne geldi yok ya şuraya kadar şurada mı lan? Baksana holik ne yok ki? Ne yaptın ya onu? پهلوانی شناخته رشتانزمی سنتی پهلوان خلط سفت ازار اغزش سیاه اغزش سیاه شهردین پهلوان شناخته نایه رودکی بین هر نشانده خزینه دار یک خالندی پایین باشد ماچو شهری دجابه ماچو آقا پیو ای همین باند اوسو شوه همه گوشین میگیری برادرها میدان خالی کنه ای دوارو پهلوانای جمهوری تاجیکستان از همه شما خواهش میکنیم مرحمت میدان شما شاه جایزه شما را انتظار پهلوانای نامدار جمهوری ما با صحنه میخوانیم یارا چوبان من با من دوست همه پاتدید کردیم چون رسول
ملت تاجیک در المپیاد بردارد. دعای شما الله اکبر شما دید پند تزن اینجا به فرمات میکنه شما بفرمایید کنه مردم ضد پهلوان شناخته جمهوری تاجیکستان در میدان رحمان علی مشربوف یکی از پهلوانان شناخته جمهوری تاجیکستان فرزندی دیار حصار فرزنده که باباش نان و نمک همین دیار خورده ما همشهر خود نشماریم ما افتخار نکنیم که وطنی باباش آمده خلط کبود هزار سفید پهلوان شناخته بدخشان کوهی یگان کسی جاتی یگان کس نبید بهترین پهلوان است این میدانداری برادران یک تا یک چور سرکه یک شیطان ارالا بالاشت 200 سامانی دیگه پول یک تن تا نزنه خدا بختی کنه میدان از دقیق است دور ده میدان پهلوان شناخته مرحمت ده آخه مردم من نمیدونم پهلوان ها چی گفت شدن و به گوشتی گیره آخه ما چی گفت شدیم که اصلا میگیری بچه جان برزنده آنه برادران بچه جان پهلوان شناخته کولابشهر نایه آوازدار واسه پهلوان شناخته نایه رودکی اولوبک پهلوان انا ابوبکر مشرم به شاگرداش خدا هر که بخت اقبال آبرو آمین آبلا اگر پوچیده بهترین توفا بمونه اینجا بیا استاد بیا کنی اینجا بیا چشت بیا بابا پهلوان از دهه حافظ کده سعیدچو از دایه رشتان زمین بین هر دو حکای خدایان 100 سامانی پروردگار خدا اقبال و آبرو کیه شیرزاد پهلوان شهر ایسار 3 تقالیبیه داره دهی غیرت آباد سراشایو وانج بین هر دوشون یک کلینی کلام پروردگار هر دوشا اقبال و آبرو بیاد با بالای همین قولینه با باین همین یک قولینی دیگه بوده با 2 قولینی بچه هر دو دیتایی تقسیم میکنید ما دوبارش شهریار پهلوان از حضرت مولانا شهر دوشنبه جورابک پهلوان از نایه سنگوار دنگره طویل دوره
بانی اردشان بانی اردشان یا 50 سومن اکای خدایو اکای خدایو 50 سومن در جوهرش زنان رو نه بیار خدایان آبرو کرده حق نظر پهلوان کن اینجا بیو پهلوانی شناخته شهری ایساری زرمیسار حق نظر خوش آمدی برادر عزیز با افتخار حق نظر یک موسیقی قدمی که خواهشمند ای مرحمت در میدان گوشتنگیری ما رئیس بخش جوانان ورزش نزد حکومت شهر ایسار شورا جان امین بوسترالور به افتخارشان رفته شورا جان ما خوشبختیم که در سال 2021 اولین مرتبه در تاریخ دولتداری تاجیکان لباس ملی تاجیکی در بین در گوشتنگیران تاجیکستان به رسمیت درآمد. امروز رئیس فدراسیون گوشتی ملی تاجیکی گوشتنگیری حضور تشریف آوردند. به افتخارشان گوشتنی گوشتنگیری مرحمت رئیس مردم همه ما در تمام گوشتنهای جمهوری تاجیکستان میبینیم که امام حسین رهبر جهان 18,000 مرتبه انجمن میکنم 18,000 مرتبه انجمن میکنم این شوخی بازی نه 18,000 مرتبه برابر 13,000 انجمن میکنم شوخی بازی نه خدا داده نظر کردن خدای تعالی وقت عمری دراز نشون که مردم بله از دو منزل جایی چند چشمه نگاه که برکنه ایک تن در کردن اوزای نیک ای برادران روزا بینید کاری غزل کاری برادران ای بس افشاوی التماس ای بای بخدا حاضرینی سیامکر افساده ای تلویزیونی ورزش همین گفت ما فهمن چی میگن که حال ما مردم در سطح پستیم
همین کفادار همه تماشا کنه هیچ گم نداره همه ما برادریم یا بزن غنی پهلوان شهری دوشنبه عبدالله دوشنبه با دوشنبه بین هر دوش یک کلونی کلان یک چوری سرکه پروردگار هر دوشا آبروی بوده الله اکبر صد سوی دیگه از نمید مهمان بجا یک پلیسوس چند کشکی یک کلونی پان باشاش بالای اون زد 1,500 سامانی دیگر بالای همون توفه ها زم محسن جان خورشید شما هر دو پهلوان محبوب و مردمی من خواهش میکنم که هنگام افتیدن حرکت اضافه در زمین در بشین ملی سنتی غیر قید است احترام یکدیگر این فتوت و جوان مردی است به هر دو اقبال و بخت در اینجا برای گرفتن شاهجویزا رقابت کردیم. محسن ازبکستان اچاجون تاجیکستان ناحیه راهی همین طرف را کارمندای سیاسی یک قدمی دیگر مونده است برای ختمه میدان امروزه اگه بیدیل و بیدیل زوری اندک قفاتر کارمندای عزیز سه قدمی قفاتر را آزاد میشه تمام دادا خون بیا نزدیکتر بیا برادر عزیز حاجی مشرف رحمانوف بیا مکافات سازمانان دیگرشون با احترام صداقت برادری دادا خون بیا نزدیکتر بیا بعد راه یا بخیده ها بیا کاتر راه
اندکو صحبت رو در این طرف نده زگو یک پلیسوف چند کشکی یک کلینی پان باشاش بالای اون زن 1,500 سامانی دیگر بالای امون توفه ها زن محسن جان خورشید شما هر دو پهلوان محبوب و مردمی من خواهش میکنم که هنگام افتیدن حرکت اضافه در زمین در بشین ملی سنتی غیر قاعده است احترام یکدیگر این فتوت و جوان مردی است به هر دو اقبال و بخت ازم بیو باکی به حق نظر گفتیم حسیت مهمانی گشتینگیره که هنرنمایی کردن اگر مقصد دارن ما مکافات شایسته توفه های ارزنده بیشتر داریم خواهش مندیم پهلوانو باشن مرحبا این سوگه مانده نشد جدا کنید جدا کنید یه جا پیش کنید جداش کنید سوگه برای چی کنید شکر خیلو بعد پاس بلومش رازال بچه جون کردن دارد آزان اینا را چی بگید حق نظر شهر حصار سفر نحیه ترجمه میکنیم تشکر برای هر دو کسی از آن اینجا به مردم دو کامل شدم دو دیگه کامل شدم کافه او بچه کافه هپ اینو کافه رو اینجا تمام کردید بزخی اینو نه حالا مفیده بس کیا با اینجا این کار اینجا بار این بخشی جوانان بچه های ما را یاردم تا بکنش کافه دو سه کافه یک کلونی کلون یک دستان یک گل یک آس دور توفای شوزهی با نزدیک به همون مکافات یالی به هر دو سعادت و موفقیت تشکر زیاد روزی ساعتم بر مهنه اطرحمنی جادی همچنین در گوهای تانه کلاب شهر 27 مارس تنتمه های
برای مسابقه گشتی ملی بایر می‌گردد. دادخان سایگونی دادخان یک گل نرای متفوتونه. یک این اسب گل یک اسب در اینجا برای گرفتن شامپویزا رقابت کردیم. Muhsin O'zbekiston, Achajon Tojikiston nohiyasi. این طرف کارمندای یوسف یک قدمی دیگر مونده است برای خاتمه میدان امروزه. اگه بی‌دیلا و بی‌دیل‌زاری اندک قطع طرف کارمندای عزیز سه قدمی قطع طرف آزاد میشه. تمام که دادخان بیا نزدیکتر بیا برادر عزیز. حاجی مشرف رحمانov بیا مکافات سازمانان دیگرشون با احترام صداقت برادری که دادخان بیا نزدیکتر بیا من راه یاد خیلی ها بیا کاتر راه اندک صحبت رو در این طرف کنه بیا خوب شد شما اینجا پیدا بگیرید از یک فرصت دیگر این پذیر هست خورشید و محسن از یادگار به جمع شدن هنرنمایی این دو پهلوان موسیقی شد به نتیجه مطرح دیگر باشه برای کمال آمدن هر دو ورزشکار. مرحبا ازبکستانی قطعاتی حق نظر جهانگیر یک تجزانه همون گوشتی میشه این نیچه که جنده شده توفه شما که ازم بود بایدی توجه بایدی روشی همین سه گوشتی میگرم داری بارتا هم خیلی نمیمونم یک خانمی دیگر مکافات برای همه کنال نیچه تیوی های بگم یک خانمی دیگر ارزشی 2000 سمانه یک پنجدهیچر بالای 5 دیگر لولا جهانگیرو کی را کمران هر چه زدگه 1000 سمانه یک ترمز بزر مجموعی تجهیزات روزگار برای همه سری که
تشکر به همه شما. مرحبا. میدان خالی کنه لطفا. ای بچه میدان خالی کنه. کامرا خوب است کامرا چرا میگی $200 دیگر تحفه هر دو پهلوان معلوم شده است. در خوب قربانانی همتون میشناسین حاجی مسعود رحمان پهلوان جوان محور رودکی به هر دو بخت سعادت آمین. تشکر. بذارید عزیزی سعید ملال از فرمانده هیچ خود خواهش شکننده رو بره اینا یک کنه بریم هر دو پهلوانی محبوب میان امروزانی به هر دو بخت یکان سعادت رسیدن هر عزت نظر میزنم یا کاوسو بسته میدونیا پاتشو کنگیره باشید استاد تجواره برازو با خطور تلویزیونی نارگی اونا مردم شما هم با قطعتر بسن همه استوسته که اتمایی میزنن تموم بشه شهید همون میدان معرکه اتن فرار بری دیگر با شما تشکر مدینم برای اقدامهای نجیبتان یک دفعه یک بار کشید بلندی یک نزدیک مردم نزدیک بوداد آمده همین طرف این مرکز سرکرده ها با توجه مخلصان هواداران دوستان می‌رسند تو روز 28 ماه مارس در دهه آوازداری 14 ماه تبرملک تنتنه عید سپاه نوروزی با برگزاری بیشترین ملی سنتی بیشترگیری در تهران تأسیس جایزه پهلوانان شهادیار تهدید را برپاش است. اصل پهلوان
سیاسی پهلوان ازبکستانی خواهش کرده می‌شود که تشریفش در دهه سیلچه‌ای ناحیه تمرملک به همراهی همدستگانش رئیس سرفرازی کمیته تبرکات است. باری دیگر همه شما را خیر مقدم و تایید مراد برای دستی شما در دو نبیند حق نظر پهلوان ناحیه عبدالرحمن جومی و دخان حاجی مشرف و عزیزی سعید جلال سه جفتی خیلی قشنگ میدان امروزه هاپا عملی که جسارت هنرنمایی جالی طبعی تیم مخلصه باید بکنه. داشتی جوان‌ها آزاد در خلی سری آسین جا بگیرد چی پرابلم داره؟ هر دو نمیدن رنگی که این بستیم بیو دولت نظرین به پهلوان ترسونزاده کارمنده این سیاسی خور یکون مانی نبگلده این ترس من مردم پشتیخونی آمده چی میداری؟ سلام علیکم واقعا خودم احترام کنید که مردم در پشت سر شما جا داره تفاتر بسین آن تیم رد تمام همه ببینن ادامای زیادتی را بیرد کنید دارید به حق نظر پهلوان طلبدار باشد میدان داری را دوام بتید نباشد باقی ماندتان شیرید رفیق مایور موقع کم در کمک کنید یگان امکانیت نیست دیگر خطر بسید تشکر وقتون طبق تنها دوستی‌تر داره یک بار اینا گوش دادین از روز گوشتون خود دیگر نمارز بیایی دیموز فینال اودام یک اعترام داره یک کل کتر صداقت دارسی یک بار دو بار سه بار ده بار دیتم خود توقع نیستی کو ای میدان سر متر بو بگردی به قبوتر ایتیمو ایتاری هم هست خواهش میکنه آنجا همین طرف درستر کنید به حق نظر محمد شریف هر دوشان هنرنماییشون نتیجه بخش نشد مساوی انجام یک خالیم بیو حالا نماده تیوخی Aka o sultan bes. Ya tamam. Havadarani güçlü milli tociki. Oh mardumi sari zari sari man.
اوه مردم دهه سنگچشمه شهر حصار یک خنده تزن صاحبکار دست درد نبینه خزینت به پول نمونه دو تا پهلوان شناخته جمهوری تاجیکستان شریف پهلوان شناخته کولابشهر بهترین پهلوان در وزن خودش اشری باستانی کولاب خیرلا پهلوان پسرش و افتخارشان رفته غزل پهلوان شناخته نایه رودکی نایه یابان برادران آدم ها آرزو میکنن که غزل بینیم که غزل سرای باشه نه این پهلوان مرد میدان است برادران یک بقه بالاشته یک تا قالندی 5 به 6 خدا بخت اقبال آبرو آمین الله اکبر دور من تماشا کنه راه داره ای برادران بیاید رشته سخنه باید از چهره‌های شناخته جمهوری تاجیکستان شورای تلویزیونی وردی حاجی علی شریف بده به افتخارش سلام به مردم شرفمند و مهمان نوازی شهر حصار همه حاضرین گرامی پهلوانان و همه سابقه‌داران و ورزشکاران مربیان خودم فرخ‌پای شما را به این دیار زیبا منظر شهر حصار سنگچشمه خیر مقدم میگوییم تمتمه گشتین سنتی با حضور پهلوانان شهرتیار کشور در این سرزمین زیبا منظری تاجیکستان جریان میگیرد همه شما را به این فصل زیبای بهار احیای طبیعت کدام فرخنده نوروز بین المللی مبارکباد میگوییم و شما و در شخصیت شما و خاندان شما همیشه بخت و سعادت موفقیت و کامیابی را در زندگی تمنا داریم. به ابتکار سرور معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم انعامعلی رحمان در اسامبله گنرالی سازمان ملل متحد این جشن عنعنه سنتی ما نوروزی بین المللی نفوذ و شکوه و شهامتی سطح بین المللی را کسب کرد که برای هر یک فرد تاجیک دستاورد و موفقیت کامل هم به حساب می رود. همه شما را خیر مقدم میگویم کدام پهلوانان شهرتیار کشور را که از ونج و بدخشان و خودکلام و حصار زرنسار و وخش و شادمان و برعکس سرجم آمدن خیلی و خیلی بریس سرفرازی ماست. حالا به معرفی پهلوانان توجه میکنیم. مرحله اول و دوم از انجام به انجام رسید. از همه پهلوانان دعوت به عمل می آوریم که برای شرکت در به دست آوردن 3 جایزه از مرحله اول مسئولیت داشته باشید. امیر حمزه شهری حصار، محمد اقبال پهلوان ناحیه مسجد، دست پروری مکتبی میرزا حکیم امیدوف. خوش آمدید به سرزمین حصار شادمان. تحفه هر دو پهلوان. یک چهاربوزی سرکه و یک تجهیزاتی مجموعی تکنیکی به هر دو بخت و سعادت و موفقیت از هیئت داوران خواهش میکنیم که برای نظامی درست، برای شفاف و عادلانه جریان گرفتن رقابت ها در مرحله نهایی
مسئولیت داشته باشند. مهمانان را قدر و منزلت و احترام این مهمان البته واجب است. من بیشتر خواهش میکنم که باز چهره های اصیل را امروز هم در این دیاری زیبا منظری سنگ چشمه واقعا هم پهلوان شهرتیار جمع آمدند و مرحله نهایی مرحله حساس است که همه آن را انتظار است. طهارف بلجان یکی از پهلوانان محبوبی ناحیه آوازدار حصار از سلاله لالخان طهارف در افتخار از مردم سرم برابر عزیز فقط مرحله نهایی است. گذشتن انا همین راهی مسئولیتدار و مسئولیت شناس کاری هر کس نیست. من خواهش مندم که فقط چهره های سرشناس رو معرفی کنید. پهلوانانی که تجربهشان نه کم از 3 و 5 سال رو دارن. غنی جان از شهر دوشنبه، پهلوان امید بخشی شهر حصار عمر جان رسولوف، یک کارونی 4 و 6 400 سمانی در بالای پالین برای به میدان آمدن ندهید و اصطلاح خسکی ها را رخصتید. تشکر زیاد. فقط مرحله نهایی پهلوانان نامی و شهرتیار، چون که وقت کم مکافات خیلی زود. ششصد سمانی دیگر از نام محمد رحیم در بالای تحفه حق نظر محمد شریف زم شد. برادران مسئولیت را حس کنید، برای دریافت این تحفه و جایزه ها بیشتر گذاری دارید. با حاجی مشرف اگر مهمانان ارجمنده که خواهش قبازنایی کردن داشته باشند، در این میدان سنگ چشمه هنرش خیلی خوب و بهتر بود. خواهش میکنیم که پهلوان در میدان است، هر کس طلبدار است مکافات و تحفه نوروزی این ساله بالای هم زم می شود. فقط یک نفر است در میدان و از دیگر چهره ها استاد ورزش درجه بین المللی پهلوانی محبوبی 12 چرخ چمپیون جمهوری تاجیکستان در گشتین طرز جودو و سامبو. اما اعظم شما به آن باقی توجه کردید. انا برادرم قدر و منزلت و احترام است در میان پهلوانان میان وزن ارزنده است. محمد شریف که غزل، محمد شریف غزل، خیرالله عزت تقدیر رقابت را تز حل کن. اشارت این طرف گردون اکا خیرالله عزت با تماشاگران تز اطلاعات دوام میتین یا تقسیمی جایزه هاست. مکافات ها را تقسیم کردنش در نزد مسئولین سامان داده می شود. من خواهشمندم که از سرداور همیشه من در توضیحتم کنم و حیاتان چی نیست، همین در چیه هیچی نیست بود. Aklınıza geçti. Aklınıza aydı peşneme yoru girsen fonu. Rastı fonu bize de. Ya ne glavne. Garotia bu mura vayro kadar dikkat yok kurakta. Amca ben noşi kedi burada ben. Kedi şinas şidamde. Sagra soğuz reçiyase. Ya baham kazda. Ham ne vardı? Ne kazda? Arana nasip o. Kame buraya. Nazar benim kızım.
محترم رئیس تشریفتون به این سرزمین خرمقدم همه این مردم هر کسی که گیره‌بین پهلوان دیروز شهرت جوانمردی قناعت لایق‌زاده را در منطقه راش خوب می‌داند. من خودش همیشه مردم خرسک می‌زنم. یک تاکیدی در افتخار ایستادی رئیس که واقعاً روزهای مخصوصی نوروزی تقدیم می‌کرد. چنین در مردم این هم فلسفه زندگی خود را دارد. یک جهت دیگر هوسمندی مردم، قدرشناسی پهلوان، مهمان نوازی مردمی منطقه راست آنانه می‌کردند. یک جهت سپاس برای این قدر اقدام‌های بزرگی که شما پیشه می‌کردید. سلامت باشید. باباخانه کی گذاشتید؟ حاجی مسعود اکای عبدالغفور داوری هر بیمه را شما بازی نگیرید. باباخانه باز یک داوری در اعظم یک داوری تجربه را به هر بیمه وابسته کنید. اینا پهلوانان خیلی معروف و محبوب کشورند. این طرف باید آن جوان سپتر کنید. صدای بلندیت زیادتر باشد و محسن برادری همفرهنگ و همزبان ما از جمهوری ازبکستان طلبکار باشد. مرحبا میدان از دلر از طرف مسئول داور استاد ورزش درجه بین المللی پهلوان محبوب و شهرتیار کشور برنده جایزه های عالی مسابقات پانتوز اروپا و آسیا جهانگیر مجیدوف ناحیه منیرآباد حق نظر و ورزشگری محبوب تاجیکستان از شهر حصار مکافات هر دو پهلوان جایزه автомашины сабуграви тамгаи Mercedes رفته به هر دو سعادت و موفقیت عزت و اکرام و آبرو زیبایی گوشتن ملت در میدان شدید طلب مردم خالصانه بالیده کنید. الله اکبر. سلامت باشید. Acaba de ajudar.
شما لا دنيا قصين أي خندر كم بهای سنچسها امروز همه ما شما را به هم آورد و عید متنفق را صاحبکاران بلند ناموس اینجور تشکیل کردم و فضای واقعا این بالا در اینجا تنین انداز بود ما به همه سرکردگان به همه دستاندرکاران کنچورابینی را تشکیل کردم از نام همه مخلصان عرض سپاس و منتداری میکنم و پهلوانان محبوب و معروف در میدانهای دیگر هم سفر موفقیت آرزومندیم نوروزی همه شما باری دیگر مبارک باشد. درباره کردن چورابینی صاحب حیات قرار میزبانی این مسابقات را که تضمین دارند بسیار زحمتشان بی‌نظیر است و من باری دیگر از نام همه پهلوانان و عقای خداوار جهانی سپاس دارم که به همه سبقت‌های انفرادی پهلوانان مکافات و تحفه‌های شایسته را هم تقدیم کردند. هر موفقیت جهانی را برای هنرمندی جاری باشند. تشکر برای توجه همه شما و کارمندان حفظ حقوقی خیلی زحمت کشیدم و هیئت مکمل داران جهانی سپاس میکنیم مساوی توفان ندارد اینو هر انسانی که در این میدان است خود میداند فقط با تختپوش فقط نتیجه همان وقت که ورزشکار بود تومرش در زمین است حق به حقدار خواهد رسید کسی زحمتی بیشتر تلاشی زیاد دارد رب العزت همه را با در نظر داشت بسیار هنرنمایی جدید از هر جانب هم به جهانگیر و هم به هر نظر باری دیگر سپاس و منتداری میکنیم که تنتنه نوروز را باز هم جالب‌تر بکنیم. ابیق نظر کبه
عبدالرحمن جانی ورزشکار شهر حصار حق‌نظر توفه موقف مانده قبلی رقابت‌های حق‌نظر جهانگیر دکتر شد بعد مشاهده در این دوره نورسازی پهلوانان حالا تبدیل شوجویزه در رقابت هر پهلوان خواهد بود مرسدس بنز هر سعادت سلام در خدمانی میدان 400 سومانی دیگر حق بنزین پهلوانان اضافه به هر دو دست برور Kada girtesi. Kahor dengan joni nazar مردم نزدیک بعد آمده همین طرف این مرتضی سر کبرا ها Badi aktidan harakat bermay dar zamin. Oturay ben. Zonkat. Haberdarını düşünmenin arasının turuzu 28 مهم مرد در دهه آزادی چیزی محل پدرملک کمپنی ایدی شبیه نوروزی و برگزاری بیشتری ملی سنتی بیشتری در مدربت سه جایزه پهلوانان شهریاری تجدید را برپاش است اساسی پهلوان ازبکستانی خواهش کردن شود که تشریفش در دهه چیلچه ناحیه تیمورملک به همراهی همدستگانش باعث سرفرازی کمیته تدارکات است. باری دیگر همه شما را خیر مقدم و عطای بدمراد برای اقدام نجیبشان جهانی سپاس فرصت شما به خاطر صمیمیتی دهه چیلچه آلازدار در ناحیه تیمورملک این تنتنه را روز یکشنبه 28 مارس با هم استقبال می‌گیریم. دست شما در دو مدینت حق نظر پهلوان ناحیه عبدالرحمن جانی و دخان حاجی نصرت و عزیز سید جلال سه جفتی خیلی قشنگ میدان امروزه آمدی که جسارت
هنرنمایی جالب ابو بکر بانر حساب را پسید بل این در اینجا و امروز هم یک خصلت اطوار شایسته‌ای مردان میدان را در میدان خیلی خوب دیدیم. نشد تحفه پولی به هر دو تقسیم شد. هر دو خوش آمدید و دیوار زرخیزی سنچشمه شهر حصار. عزیز بگوی عزیز Короче,
Sana kovaça. Şahsi masum ve mutasabbi. Maşruiyet yemez. Kele hizmetaşın şöyle İstanbul. Beyzara bahar nazar. Ahmazar, ya o konuş bunu. Akla da ya nigah. Bak say bak mardım.